به نام آفریدگار بی همتا. نوروز باستانی را به همه نیک‌اندیشان و نوگرایان و دوستان خوبم خجسته میگویم. امیدوارم همیشه سلامت و تندرست و شادان باشید. بر چهره گل نسیم نوروز خوش است، در صحن چمن روی دل افروز خوش است. از دی که گذشت هرچه گویی خوش نیست، خوش باش و ز دی مگو که امروز خوش است. این دو بیتی را هم تقدیم میکنم به همه خفتگان در خاک. تا دور گشتی ای گل خندان ز پیش من، ابر آمد و گریست به حال پریش من. ای گل بهار آمد و بلبل ترانه ساخت، دیگر بیا که جای تو خالیست پیش من. و اما پندی از سعدی: روز بهار است، خیز تا به تماشا رویم، تکیه بر ایام نیست تا دگر آید بهار. به امید شکفتن گل آزادی، درود بر همه دوستان گرامی.